بهروز بیا ببین بیا اگه خوب خودت درست بشی بیا ببین اگه اوکیه خودت درستش کن نه برنجه الاغ کت خدا یوتمه میرفت تو کوچه ها. الاغ چرا یوتمه میری؟ گفت چی؟ نه گفت نه نمیام. نه نمیام. میخوای سرتو اصلاح کنی؟ نه نه گفت نه نمیخوام. نه نمیخوام. نه روشش برید یه بسکویتی اونجا هست بریم مانا نهاش کنیم اگه بچه روشه